به نام خدا. آیا در مورد هلیکوباکتر پیلوری چیزی شنیده ای؟ میخوایم امروز در مورد نقش هلیکوباکتر، تشخیص، علت و علائم آن با هم صحبت بکنیم. من دکتر قاسم معصومی، متخصص داخلی و گوارش، امروز پزشک ویژه شما در کانال دکتر 724 هستم. با ما همراه باشید. هلیکوباکتر پیلوری عفونت میکروبی هست که معده رو درگیر میکنه. در معده باعث یک سری علائم و عوارض و مشکلاتی ایجاد میشه. چه کسایی به هلیکوباکتر پیلوری مبتلا میشن؟ تقریباً نیمی از مردم جهان به هلیکوباکتر پیلوری مبتلا میشن. گفتیم یک عفونت هست. گفتم یک میکروب هست. میکروبی هست که در بافت معده جایگزین میشه و باعث آسیب‌هایی در معده میشه. به صورت ورم معده، به صورت زخم معده، به صورت خونریزی در معده، سرطان در معده، انسداد خروجی معده، یه عوارض و مشکلاتی را برای دستگاه گوارش ایجاد میکنه. در کشورهای پیشرفته شیوع این عفونت پایین هست، 15 تا 20%، ولی در کشورهای در حال توسعه و کشورهایی که از نظر اقتصادی پایین هستند، شیوع این میکروب خیلی بالاست. این میکروب از کودکی در معده افراد جایگزین میشه. چه بسا اون وقتی جایگزین میشه عارضه یا علامتی نداشته باشه. طولانی مدت در معده حضور داره تا اینکه باعث علائمی بشه به صورت ورم، احساس سوزش، احساس درد در معده، احساس درد در شکم، نفخ شکم، آروغ شکم، تهوع، استفراغ، گاهی خونریزی معده، گاهی احساس تنگی و خروجی معده، گاهی کاهش وزن و گاهی علائمی از سرطان معده را این میکروب باعث میشه. خب راه تشخیص این میکروب چی هست؟ راه تشخیص این میکروب با آزمایش هست. آزمایش هلیکوباکتر پیلوری از خون، آزمایش از مدفوع. راه قطعی تشخیص هلیکوباکتر پیلوری برای افراد اندوسکوپی هست. در اندوسکوپی ما از مریض یک نمونه خیلی کوچکی از بافت را به اندازه میکروسکوپی از نمونه بافت رو برمی‌داریم، روی یک محیط آزمایشی قرار میدیم یا برای آزمایشگاه پاتولوژی میفرستیم و اون وقت هست که گزارش مثبت یا منفی بودن این میکروب در معده به اصطلاح مشخص میشه. کسایی که عفونت هلیکوباکتر پیلوری دارن به خاطر این عوارضی که ایجاد میشه باید درمان بشن. بعضی وقتها در خانواده هایی که عفونت هلیکوباکتر پیلوری دارن، خانواده ها سریالی و با هم مبتلا میشن. به خاطر اینکه رعایت بهداشت فردی یک شرط اساسی هست در انتشار به اصطلاح عفونت هلیکوباکتر پیلوری. انتشار این از راه دهان به دهان یا مدفوع، تماس با مدفوع فرد آلوده است. این فردی که آلوده میشه از آب آلوده، غذاهای آلوده، غذاهای رستورانی، غذاهای مانده و جاهایی که غذاهای آلوده یا ابتلای این میکروب اونجا وجود داره، وقتی که استفاده میکنه فرد مبتلا میشه و ابتلای یک فرد در جامعه باعث گسترش به اصطلاح این عفونت از راه تماس با فرد و تماس دهانی با اون فرد میشه. خب راه درمان این به اصطلاح هلیکوباکتر چی هست؟ وقتی که گفتیم این هلیکوباکتر از این به اصطلاح مشکلات معده رو ایجاد میکنه و وقتی که تشخیص هلیکوباکتر پیلوری داده شد باید درمان و ریشه‌کنی بشه. درمان ریشه‌کنی هلیکوباکتر یک سری داروهای ترکیبی هست که پزشک معالج شما برای شما تجویز میکنه. در صورتی که شما درمان مرتب و کاملی از ریشه‌کنی هلیکوباکتر را بخورین، در حدود 90 تا 93% معمولاً این میکروب ریشه‌کن میشه. عود اون به اصطلاح میکروب ناشایع هست، خیلی ناشایع هست. گرچه گزارش هایی از عود
به اصطلاح و برگشت مجدد میکروب در معده گزارش شده است، ولی ناشایع هست. پس وقتی که ما درمان ریشه‌کنی هلیکوباکتر را میکنیم، بس از عوارض، از مشکلات و بسیاری از مشکلات مهم به خصوص سرطان معده و مالت که یک سرطان معده هست ارتباط مستقیمی با هلیکوباکتر داره، از این پیشگیری میکنیم. آیا هلیکوباکتر پیلوری مشکلاتی از خونریزی و یا مشکلاتی از سرطان را در معده ایجاد میکنه یا نه؟ یکی از علل شایع زخمهای معده هلیکوباکتر پیلوریه. یکی از علل گاستریت، ورم، خونریزی دستگاه گوارش هلیکوباکتر پیلوریه. چه بسا در طول زمان باعث انسداد راه خروجی معده بشه. همه اینها با تشخیص اندوسکوپی هست. وقتی که شما مریض رو اندوسکوپی میکنید میبینید که مریض دچار گاستریت، زخم معده، بعضی وقتا انسداد خروجی معده و خدای نکرده بعضی وقتا به اصطلاح سرطان معده را شما در دستگاه گوارش با اندوسکوپ پیدا میکنید. درمان اینها درمان به موقع و تشخیص به موقع ریشه‌کنی هلیکوباکتر پیلوری هست. هلیکوباکتر پیلوری مشکل جهانی هست و درمان و تشخیص اون نیازمند مراجعه شما برای پزشک معالج و راه‌های تشخیص و درمان اون به اصطلاح راه‌هایی هست که چه بسا سلامتی شما رو با درمان تضمین میکنه. شاد و سلامت باشید.